عزیزان، من علی مهربانی هستم. خوشحالم که با یک شب دیگه برنامه دیگر از سری مجموعه برنامه وطن مهمان خانه‌های شما هستیم. امروز قبل اینکه بیام تو برنامه داشتم با خودم فکر میکردم که خب خیلیا تو این چند روز اخیر رو داشتن به من میگفتن که برنامه‌های سیاسی خارج از عرف و باورهای مسیحیت میتونه باشه و خیلی آدم باید حواسش باشه چجور صحبت میکنه و من این حرف رو خیلی قبول دارم. وظیفه اصلی ما ایجاد انقلاب سیاسی نیستش. یکی از اهداف هستش، اما انقلابی که انقلاب فرهنگی باشه همراه با انقلاب سیاسی میتونه باعث موفقیت یک جامعه بشه و وظیفه اصلی ما به عنوان مسیحیان جامعه ایران این هستش که بتونیم اون گفته ها و خواسته هایی که در کتاب مقدس هست، در انجیل هستش رو انجام بدیم که چیزی نیست جز محبت، چیزی نیست جز بودن صدای مظلوم. و چه قشری، چه ملتی مظلومتر از مردم ایران؟ وقتی نگاه میکنیم به این 47 سال گذشته، از پشت بام مدرسه رفاه گرفته، اعدام‌های دهه 60 گرفته، جلوتر میایم انتخاباتی که برای بازی مردم، برای گول زدن افکار عمومی برگزار شد به اسم اصلاحات و بعد از اون یأس و ناامیدی. شروع بحث هسته‌ای بودش، انتخابات سال 88 و کشتار اون موقع. اسمهایی که شما هم مثل من وقتی یاد سال 88 میفتیم تو ذهنمون میاد، شنیده میشه، مرور میکنیم. ندا آقا سلطان، صحنه‌ای که شاید ما ایرانی‌ها هیچ وقت فراموش نکنیم. و بعد جلوتر میایم، 96 بوده، 98، 401 و 404 و تمام این اتفاقای شومی که بر ما گذشت. چه ملت مظلوم و نجیبی هستیم. ما سالها به جمهوری اسلامی فرصت دادیم، ما برای سالها بهشون اجازه دادیم شاید تغییر کنن، اما نخواستن. اما هدفشون چیز دیگه ای بود. ما مردم ایران، به خصوص ما قشر مسیحی، وظیفمون هست که صدای هموطنانمون باشیم، صدای مردم داخل باشیم. شبکه 7 مشخص رسالتش. ما رسالتمون، هدف تأسیس برنامه‌مون انقلاب سیاسی هیچ وقت نبوده و برای این برنامه رو شروع نکردیم، اما جزوی از اهداف هست، اما هدف اصلی ما نیسته، چون بزرگتر از اون، فراتر از اون هست. خدای ما خدایی حقیقی، خواهان شفای روابط هستش، خواهان تغییر دلها و شخصیتها هستش، چیزی که سخت‌تر و بزرگتر از یک انقلاب سیاسی رقم میخوره. دوست داشتم این صحبت ها رو بکنم و پای تصمیماتی که گرفتیم مصرانه می ایستیم و ادامه خواهیم داد. ما خود مردم هستیم، ما صدای مردم هستیم و با مردم هستیم. برنامه امشب در کنار موضوع اصلی سیاسی که داره، مثل تمام شب‌های گذشته که ما سعی می‌کنیم مهمانان و افرادی رو که دعوت می‌کنیم بتونن نقطه نظرهای سیاسی خودشون، تجزیه و تحلیل‌های خودشون، چه از نگاه تاریخ چه از نگاه سیاسی، برای شما بازگو کنن و با هم بیشتر متوجه شیم تو چه شرایطی هستیم، پیرامون خودمون چه اتفاقاتی داره رقم میخوره. یک مهمان خاص و ویژه‌ای داریم. سرکار خانم سمیرا عینی، مادر جاویدنام سودا اکرمی فرد هستن. سرکار خانم عینی، خوش اومدید به برنامه وطن. سلام و درود و سپاس از برنامه خوبتون که یک بار دیگه منو لایق برنامه خوبتون دونستین و آوردی که بتونم دوباره صحبت کنم با مردم. زنده بله، من باشید. در خدمتتون هستم. متشکرم از تایمی که زمانی که در اختیار ما گذاشتید. وقتی صحبت هست سرکوب و فشاری که جمهوری اسلامی به مردم ایران میشه توی سالهای گذشته، فکر میکنم هیچ کسی بیشتر از شما و امثال شما، خانواده هایی که داغدار هستن، خانواده هایی که جوان از دست دادن، از نزدیک نچشیده. همه ما ضرر و زیان جمهوری اسلامی تو زندگیامون دیدیم. حتی منی که مهاجرت کردم مجبور بودم اینو دیدم و خود شما شرایطی که الان دارید. اما چه دردی بزرگتر از دست دادن عزیز. من بهتون تسلیت میگم و دوباره، ممنون. اما میدونیم سفدای عزیز
جاویدنام شد، قهرمانی شد، نه برای فقط محله خودش، شهر خودش، برای خانواده خودش، برای یک ایران، برای یک کشور، برای یک ملت. و دست شما رو دورادور میفشارم و ازتون ممنونم بابت تربیت چنین قهرمانی، بابت کاری که شما و بهایی که برای ملت و مردم ایران دادید. و قول میدیم به شما، نه من، تمام ایرانیان، میدونم این حرف میلیون ها نفر هستش، که هرگز فراموش نخواهیم کرد و هرگز لحظه دست از تلاش بر نمیداریم تا به اون هدفی که سفدای عزیز و امثال سفدا داشتن، جاویدنامای عزیزمون، بهش برسیم. داشتم خبرها رو امروز نگاه میکردم، من دیدم مراسم 40م ساسان آزادوار عزیز بودش، جوان ورزشکاری که به تازگی هم اعدام شد. و تو مراسمش مردم شعار میدادن که ایران وطن ماست، خاکش کفن ماست. و حالا اجازه نصب سنگ مزار حتی بهش ندادن. و داشتم به این فکر میکردم که عجب مردم شجاعی داریم، عجب مردم دلیری داریم که هر چقدر آسیب دیدن، هر چقدر زخم خوردن، همچنان پای اون دینی که برای جاویدناما رو گردن تک تک ما هست، اون قولی که برای جاویدناما ما بهشون دادیم، به خانواده هاشون پایبند بهش هستیم و داریم ادامه میدیم. و خب صحبت از شجاعت میشه، شرافت میشه. فکر میکنم شما یکی از دلیرترین و شجاعترین افرادی هستید که میتونیم اینجا داشته باشیم. و میخوام اینطور ازتون بپرسم، خب اتفاقات زیادی از بعد 18 و 19 دی ماه افتاد. جمهوری اسلامی که تغییر نکرده، جمهوری اسلامی ایدئولوژیشو که تغییر نداده، دست از سرکوب، دست از شکنجه، تجاوز، قتل، زندان و مرگ کشتن در سکوت خبری، آزار و اذیت، تهدید، هر صفت بدی که ما بخوایم بهش فکر کنیم، دست از هیچ کدوم از اینا بر نداشته و ادامه داده. اما جامعه ایران فراموش نکرده. یعنی با اینکه داغ ما داره، هر روز ما داریم متاسفانه اعدام ها رو میبینیم، افراد جدیدی که کشته میشن، به خصوص الان زندانیانی که در بند و اسارت جمهوری اسلامی هستن، اما جامعه فراموشکاری نبوده و نیستش. من دوست دارم از خود شما بپرسم که فکر میکنید جامعه ایران به چه مرحله رسیده؟ اصلا شما وقتی با مردم صحبت میکنید، وقتی توی حالا سوشال مدیا ارتباطاتی که دارید، واکنش جامعه رو در مقابل خودتون چجوری میبینید؟ من راستش تو اینترنشنال هم من صحبت کردم، شنبه مصاحبه‌ای داشتم، ولی خیلی در مورد سودا دوست داشتن صحبت کنم، ولی من چون پخش زنده بود صحبت کردم که ما هممون کلا تو ایران به خاطر خاکمون بوده، وطنمون بوده، ناموس دخترامون بوده، جنگیدیم و به خاطر این از سال 88، سال 98، سال 401 و سال 404 که فعلا که هنوزم تو جنایات‌های جمهوری اسلامی هستیم و اینو من خودم دیدم که چقدر مردم رو اذیت کردن، چقدر به خاطر جنازه ها، چقدر به خاطر من که بچه‌م که مثلا 16 سالش بود از 401 یه جورایی الگو مهسا امینی رو گرفته بود و سر خاک جاویدناما میرفت و دوست داشت همیشه راه بچه‌ها رو ادامه بده، در حالی که ما میدونستیم که جمهوری اسلامی ماها رو خفه میکنه. و من حتی خودم تو همین اعتراضات 404 که بودم با سودا تو تجمع بودیم، میگم انقدر که کشته شده نمیدونم در اصلا چجوری توصیفش کنم و چقدر بچه‌های بیگناه رو بردن. و اون روزی که سودا رو کشتن، من به خاطر جنازه سودا، به خاطر خیلی چیزای دیگر که تو جمهوری اسلامی میدیدم، چون نمیتونستم سکوت کنم، خیلی منو اذیت کردن و حتی چندین بار من بردن اطلاعات و امنیت و فرمانداری که بتونن منو خفه کنن. ولی من چون نمیتونستم، حالا شاید یا به خاطر اینکه تو این تجمع بودم و خیلی از بچه‌ها کشته شده بودن، اینا رو دیده بودم، هیچ ترسی دیگه ازشون نداشتم،
یا شاید هم به خاطر اینکه جنازه ها رو که میدیدم که مثلا جنازه های دخترها رو که تخلیه کردن و خیلی خورده بود تو سرشون، تو گلوشون، تو قلبشون، و به خاطر جنازه‌ای که بخوام به ما تحویل بدن خیلی همونو تحقیر کردن، به خاطر این بوده که من راه بچه ها رو الان دارم ادامه میدم. من حتی صرفا به خاطر این رفتم تو اینترنشنال مصاحبه اینم دادم که خانوادم رو تهدید کردن و حتی حکم بازداشت و محاربه هم به خودم داده بود. اصلا هم برای مهم نیستش که چی میخواد سر خودم و خانوادم بیاد، چون ما راه خودمون رو انتخاب کردیم در برابر جمهوری اسلامی، در برابر تاریکی هاشون، جنایت هاشون و زورایی که به ماها گفتن. من یکی نمیگم باعث شجاعتم یا باعث اینم که بخوام خیلی ها چیز بشم، از خودم حرف بزنم، نه اینجوری نیستم. من حتی شاید یه جایی هم هستم، ولی به مردم ایران، داخل ایران، این شجاعت رو دیدم که تو 18 و 19 دی ماه چه شجاعتی داشتن و انقدر شجاعت اینو داشتن حتی اگه خانواده، من دیدم مثلا 3 نفر 4 نفر رو کشتن، ولی باز با این حال ما سر جنازه های بچه هامون هیچ سر خم نکردیم و تا آخرین نفسمون به خاطر اینکه این جمهوری اسلامی از ایران بندازیم بیرون و نور رو بیاریم داخل ایران، این واسه ما خیلی با ارزش تر از جون خودمون و جون بچه‌هایی که از دست دادیم. دوست دارم یه سوالی رو ازتون بپرسم، شاید یکم شخصی باشه، میتونید جواب ندید اگه دوست داشتید، اما منم سودا خواهر کوچکتر من و منم به عنوان پسر شما، ولی دوست دارم ازتون بپرسم مادر شما، این واقعا سوال خود من هستش که با صحنه هایی که دیدید، اول این که من نمیخوام حالا تصویر سازی بشه دوباره بحث رو باز کنم، اما دخترتون، جگرگوشتون تو بغل خودتون کشته شد و برای پیدا کردن جنازش، جسد شما، جسدهای دیگر دیدید. تمام این تصاویر یک اصلا فروپاشی کامل احساسی و روانی و حسی که یک مادر داره، زیباترین و پاکترین و مقدسترین عشق بعد از عشق خدا به فرزندانش، به ماها، عشق مادر به بچهش هست و این آسیبی که شما دیدید چگونه سر میکنید؟ من میدونم حال روزتون رو، اما دوست دارم بدونم اصلا به راه و روشی رسیدید، به مسیری هست؟ چون دفعه پیش که شما صحبت کردید برای من واقعا عجیب بود. تا الان که با هم صحبت کنیم بارها من به صحبتهای شما فکر کردم، بارها به اون برنامه رو، اون تیکش رو من رفتم خودم دیدم. من معمولا برنامه‌ای که اجرا میکنم و یک بار میبینم فقط برای اینکه چه ایراداتی بوده، چه حالا نکات مثبت، ولی نمیرم نگاه کنم موضوع رو. اما اون برنامه چون سوال شخصی من بود، شما با این حجم از غم، درد و آسیبی که دیدید، چه از نظر روحی چه از نظر شرایط زندگیتون، مجبور به ترک ایران شدید، تهدیداتی که همچنان ادامه داره برای خانواده‌تون، اما چجوری دارید ادامه میدید؟ شجاعتتون قابل تحسینه، اما از شعار بگذریم. دوست دارم واقعا، اگه نصیحت اسمش، اگه تدریس اسمش، من سراپا به گوش هستم و میخوام ازتون یاد بگیرم و بشنوم و مطمئنم مخاطبین برنامه وطن در شبکه هفتم دوست دارن از شما بشنوم. بله، من اون سری اگه یادتون باشه چقدر حالم خراب بود و چقدر درمونده بودم، چقدر زجرآور بود. حتی شاید خیلی ها دلشون به حال من سوخته، به منم پیام دادن، ولی من واقعا از تاریکی به نور رسیدم و مسیح رو تو خودم دیدم و از تاریکی جمهوری اسلامی اومدم بیرون. من تازه اومدم مسیح رو پیدا کردم، ولی واقعا با اینکه درد سودا خیلی برای من زجرآوره و همه جوره هر کاری بکنم هیچ وقت اون لحظه ها رو یادم نمیره که چه بلاهایی سر خودم و بچه‌م آوردن. من حتی جنازه سودا رو با جنازه های دیگه که سر دخترهای دیگه اون آوردن من دیدم که چی کارشون کردن. من هیچ وقت اینا رو یادم نمیره که
چه بلایی سر ما آورد جمهوری اسلامی. ولی از اینم خیلی خوشحالم که تو این مسیری که اومدم الان حداقل تونستم صبر و قوت و شجاعت و تو این راه پیدا کنم که امروز من بتونم بیام تو برنامه ها صحبت کنم. شاید منم من نمیگم خیلی شجاعم، خیلی نترسم، شاید من از مادرای دیگه بزدلترم، ولی اینو تو خودم، تو وجود خودم دیدم که تو این راهی که اومدم الان اینجا سر پا وایسادم، از دردم به ایمانم رسیده، به مسیح رسیده، به عیسی رسیده. اینو من قبول دارم. خیلی سخته برای هر مادری که اولین و آخرین بچه‌ش رو از دست داده و اینو خیلی خیلی من دارم با بدبختی و با زجر دارم زندگی میکنم، ولی باید به خدا هم قول دادم که راه بچه‌هایی که راه مادرایی که داخل ایران هم نمیتونن صحبت کنن از بچه‌هاشون که چیا سرشون اومده، بیام تو این راه و این راه رو واسهشون ادامه بدم. من حضور خدا رو تجربه کردم. خدایی که اشکای ما رو میبینه، خدایی که میبینه که ما چقدر حالمون خرابه، قلبمون، دلمون شکسته، ولی همه چیز ما رو میبینه. ولی صبر رو من تو این راه پیدا کردم و قوی بودنم رو تو این راه پیدا کردم. الان من اینجام، از سری قبل شاید 100 درجه برای مردم فرق کردم، چون اون روز هنوز تازه راه رو پیدا کرده بودم، تازه نمیدونستم زندگی من به کجا اومده، چی گذشته تو سرم، هنوز مبهم بود برام. ولی الان مسیح و عیسی رو در خودم دارم میبینم، حضور خدا رو در قلبم میبینم. دوست دارم حضور خدا تو قلب همه مادرای ایرانمونم ببینم، از تاریکی بیان بیرون و یه روزی مثل من بیان اینجوری شهادت بدن و خدا و عیسی مسیح رو به همه مردم معرفی کنن، بگن که عیسی همش محبته، عیسی همش بخشندگیه و خداوند تسلی قلبای شکسته است. من اینو دوست دارم، مثل من اینجوری امروز بیان صحبت کنن. گفتم منم به عنوان پسر شما فدای اشکاتون بشم و شما مظهر ایمان هستید. شما خوشحالم که آرامشی که هیچ انسانی، هیچ فردی نمیتونه به شما بده، تسلی که شاید در کلام ما بتونیم بیانش کنیم اما از خداوند دارید دریافت میکنید و اینا همه ایران میدونن، اینا همه ما باور داریم. دختر شما میدونم خیلی ها گفتن اما دوست دارم منم تکرار کنم، قهرمانی شد، مرگش اتفاقی رو رقم زد تو صفحه تاریخ ایران که هرگز فراموش نخواهد شد و یه انرژی، قدرتی برای تک تک ما شد که بتونیم قوی‌تر ادامه بدیم. من دوست ندارم اذیتتون کنم، زیاد سوال بپرسم و از برنامه پیشین همش تو فکر من بود. دوست داشتم از خودتون بشنوم و حتی خارج از برنامه دوست داشتم بهتون پیغام بدم، بپرسم، بگم چطور شما به این آرامش رسیدید. من این که 21-22 سال هستش در مسیحیت هستم. در هر کس تو زندگی خودش دردهای خودشو داره، زخمای خودشو داره، اما درد و زخمی که شما دیدید، آسیبی که شما دیدید و اینو مردم ببینن، فکر نکنن ما میایم شعار میدیم، فکر نکنن برای ما سود شخصی داره، اما واقعا خدایی وجود داره که بر خدایی که سالها به ما گفتن، ما رو ترسوندن، باهاش زجرمون دادن، به اسم اون خدا، به صدای دعای اون، به صدای اذان اون جونمون رو ازمون گرفتن. خدایی هست که برای ما جون داده، خدایی که عشق و محبت هستش. من یک سوال خیلی شخصی دوست دارم ازتون بپرسم و سوال آخرم هست. خب سودا جان جاویدنام شدن، قهرمان ملی شدن، اما با شناختی که شما ازش داشتید اگه بخواید بگید نماد چه چیزی بوده سودای عزیز و چه چیزی هست براتون،
چون میدونم این برنامه رو خیلی ها میبینن، به خصوص داخل ایران، و این ثبت میشه برای ما هرگز فراموش نخواهیم کرد این اسم ها و نام ها رو، و بهتون قول میدیم که ادامه میدیم. ما دوست ندارم فقط به عنوان یه جاویدنام یاد بشه. دوست دارم اونو نماد شجاعت، امید، عشق، ایستادگی و آزادی در برابر ظلم یاد کنن. من همینا رو میخوام. دوست دارم مثلا ببینن که بچه هامون چقدر شجاع بودن و چقدر امید داشتن، رفتن داخل اعتراضات و اینجوری کشته شدن. دوست دارم راهشون دوباره ادامه پیدا کنه و از یادها فراموش نشن. همینو میخواستم. مطمئن باشید همین هست. مردم ایران خب زندگی روزمره هست. این یکی از سیاست‌های جمهوری اسلامیه که مردم رو به مقابل هم قرار میده. جاویدنامای ما، سفدا و امثال سفدا، به خیابان رفتن برای فردای بهتر زندگی خودشون و هموطناشون، و جمهوری اسلامیه که میخواد ما دست از تلاش برداریم و زندگی نکنیم. زندگی جریان داره، اما ما هرگز فراموش نخواهیم کرد و فقط هم شعار نیستش، راهشون رو ادامه میدیم. گفتم این دینی که به گردن ما هستش مصرانه و ادامه خواهیم داد. مرسی، ممنونم ازتون که تو برنامه امروز حضور پیدا کردید شما. من یک ویدیویی هم چند وقت اخیر بود، فکر می‌کنم تازه، از سفدای عزیز در سوشال مدیا اومده بود که کنار دریا بود و داشتم نگاه وقتی می‌کردم گفتم با خودم که واقعا ما فکر می‌کردیم شاید به غلط شجاعت میتونه به جنسیت باشه. خب فرهنگ غلط، تربیت نادرستی که به ما جمهوری اسلامی چیزی یاد نداد تو مدرسه، که از اماما گفتن، از اسلام گفتن، تاریخ صدر اسلام، تاریخ این جنگ اون جنگ، اما نه به جنسیت، نه به مرد بودن، نه به زن بودن، نه به واقعا سن. بچه‌های نسل زد که داخل ایران میگفتن اینا ماها رو آگاه کردن و این آگاهی باعث کشته شدن خودشون هم شد. میگم که انقدر که همه چی رو میدونستن از اسلام، خیلی کسا نمیدونن. همین الانش هم خیلی ها در برابر این حرف، در برابر این ظلم و ستم و جنایت جمهوری اسلامی مقاومت میکنن، ولی نمیدونم چرا این کار میکنن، در حالی که تاریکی رو تو زندگی و وجود خودشون همیشه میبینن. تو جمهوری اسلامی انقدر که مردم رو در برابر جنایت‌های خودشون سرکوب کردن و خفه کردن، خیلی ها کسای دیگه اصلا نمیتونن صحبت کنن، ولی بچه‌های نسل زد به قول جمهوری اسلامی ماها رو بیدار کردن. و من که مادرم و مادرای دیگه شاید بتونن حرفای منو تایید کنن، به خاطر بچه‌هایی که مثلا شما خودتون میگید که سودا، اصلا من خودم تازه اون فیلمش رو دیدم و من چند روزم گریه کردم که برمیگرده دنیا 3 روزه، دیروزش که گذشت، امروزم چیزی نمونده، شاید فردا نباشید و همونه. میگم یعنی زندگی و شانسی ما تو جمهوری اسلامی زندگی کردیم. بچه‌های ما همین بودن، هیچ امیدی تو زندگی نداشتن و اینو من بهشون افتخار میکنم و راهشون تا آخرش، تا پسگیری این جمهوری اسلامی که بندازیم بیرون، ایران ازشون بگیریم، ادامه داره، حتی اگه هممون کشته بشیم. بله، نسل زد، نسل ویکتوری و قشنگتر نسل نور، بچه‌های نسل نور هستن که در دل تاریکی میتابن. جمهوری اسلامی فکر میکنه میتونه دونه دونه شون رو شاید خاموش کنه، اما نمیدونه با چه نسلی باید مقابله کنه و توانایی شکستشون رو نداره. و صد البته تربیت و حمایت مادران و پدران شجاعی مثل شما و امثال شما. من واقعا ازتون ممنونم. عذرخواهی میکنم اگه سوالاتی پرسیدم که شاید یکم باید میپرسیدم. من آروم نمیگرفتم از اون دفعه، میخواستم بدونم. و مردم، خب من متوجه شدم شما گفتید که در واقع مسیحی شدید، با خدای حقیقی شناخت پیدا کردید، اما میخواستم از زبان خودتون باشه که نه که من بیام اینجا شعار بدم، که
درده هست، شما دارید گریه رو انجام میدید، اما آرامش هم پیدا شده. براتون در دعا هستیم و بهتون افتخار میکنیم. باز هم سپاسگزارم خانم سمیرا عینی، مادر جاویدنام، سودا اکرمی فرد، مهمان برنامه ما بودن امشب. ممنون از برنامه خوبتون، خیلی ممنون از برنامه خوبتون. زنده باشید در پناه خداوند. ممنون. بله، واقعا ایرانی بودن افتخاره. ایرانی بودن غرور داره، افتخار داره، به دلیل داشتن هموطنایی مثل سودا و سوداهای زیاد دیگه ای که جانشون رو از دست دادن. جمهوری اسلامی قتل عام کرد، جوی خون را انداخت تو کوچه و خیابون ها، به این خیال که تموم کنه یک بار برای همیشه. و داریم میبینیم الان صدای مردم بلندتر شده، خشم و کینه و نفرتشون شدیدتر شده و آماده هستند که سقوط جمهوری اسلامی به دستان خود مردم داخل ایران رقم بخوره و خواهد شد. و خدایی که برنامه داره برای این ملت، خداوند ما، خدای حقیقی، سعادت و برگ خواهد گذراند به ما، چون ما ملتی هستیم که برای او عزیز هستیم و از ما میخواد استفاده کنه، نه فقط برای ایران، برای کشورهای منطقه. تو برنامه دیروز ما داشتیم صحبت میکردیم 55 کشوری که اسلامی ثبت شده سازمان ملل هستن، ایرانی تنها کشور و اولین کشوری هستن که مردمش به عنوان یک کشور اسلامی اسلامو نمیخوان و این نوری خواهد شد در دل تاریکی دیگر کشورها و اون روز دور نیست، شک نداریم. حالا من گفتم که شک نداریم، هم من هم شما باورمونه که آزادی ایران به دست خودمون رقم خواهد خورد، اما این روزها داریم بیشتر متوجه میشیم. اخبار سیاسی رو وقتی نگاه میکنیم، خبرها رو نگاه میکنیم، میبینیم که حرف از توافق میشه، اختلاف نگاه دولت‌ها، حکومت‌ها با مردم داخل ایران هست و میخوایم امشب تو برنامه‌مون از همین جهت این موضوع رو بررسی کنیم. به همین منظور آقای کارمل ملامت عزیز، ایشون روزنامه‌نگار، وکیل بین‌المللی و در واقع فعال سیاسی هستن که همراه ما هستن. خوش اومدید جناب ملامت عزیز. درود بر شما، درود بر هم‌میهنانمون در داخل ایران و سرتاسر جهان. اجازه بدید منم تسلیت بگم به این مادر و تمام خانواده هایی که جان باختن. ما قلبمون با شما هست، قلبمون میتپه واسه ایران و تمام اونایی که جونشون رو از دست دادن، ما اسمشون رو نگه می‌داریم تا آخر زمان. بله، این تعهد ما هستش، قطعا همینطوره. جناب ملامت عزیز، من میخواستم از شما سوال اولم اینطور بپرسم. ما دیروز تو خبرها داشتیم که مارک روبیو گفت در واقع عملیات آمریکا پایان یافته و این درگیری نظامی مستقیم بلند مدت تمام شده. من میخوام این سوال ازتون بپرسم، این یعنی اینکه آمریکا از وارد فاز جدیدی شده و از تقابل مستقیم کامل خارج شده، یا یک بحثایی هست شاید برای گرفتن امتیاز در مذاکرات یا حتی امتیاز دادن در مذاکرات؟ تحلیل شما از این صحبت چی هستش؟ چون ما میدونیم صحبت‌های حالا ترامپ خب با شخصیتش آشنایی بیشتری داریم، مارک روبیو خیلی مستقیم‌تر، واضح‌تر صحبت میکنه و به اصطلاح من فکر میکنم عزیزترین فرد توی داخل خود سیستم دولت آمریکا برای مردم ایران هم هست، با تجزیه و تحلیل هایی که از حکومت آخوندها داره. به نظر شخصی خود من، آقای روبیو داشت به اصطلاح میگفتش که این فاز اول این جنگ به پایان رسیده و نگفت که فاز بعدی چی هستش. ما باید نه فقط به حرفای آقای روبیو، آقای ترامپ، آقای هکست وزیر دفاع، نه باید فقط به حرفاشون نگاه کنیم، باید به حرکتاشون نگاه کنیم، به حرکتای ارتش امریکا. میبینیم که هیچ توافقی نداشته، یعنی هنوز توی خاورمیانه هستن، هنوز ناوکشاشون توی خلیج فارس هستش، کنار نکشیدن، اون تنگه هرمز رو هنوز بالا سرش وایستادن.
به امکان زیاد این برنامه با ایران ادامه میده. حالا آقای ترامپ میخوان یه فرصتی بدن به جمهوری اسلامی که تسلیم بشن، این جنگ رو به آرامش تموم کنن، اون یه موضوع دیگه ایه. ولی این فقط فاز اوله به نظر من. بله، با توجه به شما دیدگاه و اطلاعاتی که از داخل خود اسرائیل دارید و هر موقع هم تو برنامه ما حضور کردید از این منظر خواستیم به موضوعات بپردازیم. به نظر شما خب آمریکا حالا اگه وارد فاز مدیریت بحران شده، آیا اسرائیل دیدگاه متفاوتی داره یا همجهت با آمریکا هستش، یا برنامه اسرائیل از بین بردن بزرگترین تهدید کشور خودش، ملت خودش، قوم یهود، یعنی جمهوری اسلامی هستش؟ اسرائیل هدفش نابودی جمهوری اسلامیه کاملا. اگه دیروز یادتون باشه آقای نتانیاهو نخست وزیر اسرائیل یه مصاحبه‌ای داشت با شبکه اخباری CNBC و گفتش که ما نابودی جمهوری اسلامی رو میخوایم، ما آزادی مردم ایران رو میخوایم و ادامه میدیم به اون هدف. همچنین چند روز پیش اون رئیس سازمان امنیت موساد مال اسرائیل آقای بارنیا هم یه سخنرانی کرد، گفتش که ما دنبال عوض رژیم هستیم تو ایران. یعنی اسرائیلیا کاملا گفتن، از اول هم گفتن، هنوز هم گفتن، 3 ساله دارن میگن بعد از اون جنایت حماس به شهروندان اسرائیل 3 سال پیش گفتن که ما میدونیم سر مار توی ایرانه، سر مار جمهوری اسلامیه و کنار نمیکشن. با تمام این گروه های نیابتی دارن حمله میکنن، میجنگن و میدونن که هدف اصلی توی ایرانه، جمهوری اسلامیه و ادامه میدن. کاری به امریکا ندارن، کاری به اروپا یا مملکت های دیگه ندارن. ماها که ایرانی هستیم و غیر اسرائیلی فراموش میکنیم که یهودیا 80 سال پیش و اسرائیلیا هر دوتاشون یه شعار خیلی مهمی داشتن. به انگلیسی زبون هست، به فارسی زبون هم من میگن never again، یعنی هیچ وقت دیگه. یهودیان و اسرائیلیان خانواده هاشون در کورای آتیش نازی‌ها نابود شدن بیش از 80 سال پیش و بعد از اون نسل کشی قسم خوردن، نه تنها به خودشون و به جهان، که ما هیچ وقت نمیذاریم هیچ مملکتی، هیچ دیکتاتوری، هیچ شخصی مثل نازی‌ها بخواد دوباره نسل کشی کنه. و این ادامه میده هنوز امروز و میدونن که جمهوری اسلامی دنبال نسل کشیشون هست، میخواد که بمب اتم دستش بگیره و نابود کنه اسرائیل و به هیچ عنوان اجازه نمیدن همچین چیزی رو و ادامه میدن این جنگ رو تا جمهوری اسلامی نابود شده. و من فکر میکنم حالا خب بارها ترامپ گفته که هدفش از ایجاد یک توافق احتمالی تو معطوف به پرونده هسته ایران هستش، اما خب از صحبت‌های شما دیگر کارشناسان میدونیم برای اسرائیل یکی از اون المان‌ها در واقع پرونده هسته ایران هستش. نیروهای نیابتی اصلا رفع خطر و تهدید موجودیت اسرائیل که با توسط خود جمهوری اسلامی، اصلا ایدئولوژی جمهوری اسلامی، چه اصلاح طلبا چه اصولگرا رقم میخوره. و حتی اگه این توافق هم بشه نسبت به پرونده هسته‌ای، خب یعنی اینکه اون خطراتی که اسرائیل احساس داره میکنه همچنان پابرجاست و با شناختی که ما از اسرائیل داریم فرق نداره چه دولتی هست. ما میدونیم انتخابات اسرائیل هم نزدیک هستش، حالا چه آقای نتانیاهو و تیمشون بمونن یا تیم دیگه، افراد دیگه سر کار بیان، این خطرات همچنان هستش، تهدیدات هستش. شما فکر میکنید حتی اگه توافقی بشه اسرائیل برمیگرده به اون سبکی که در سالیان گذشته، یعنی ترور هدفمند مقامات، فرماندهان سیاسی، نظامی و حتی پرونده هسته‌ای، یا اینکه مستقیم‌تر حمله مستقیم خواهد کرد؟
نمیذاره این توافق صورت بگیره فقط برای مسئله هسته ایران؟ من فکر نمی کنم که اسرائیل حتی اگه توافق هم بشه بین امریکا و جمهوری اسلامی، من اصلا فکر نمی کنم که توافقی بشه، ولی شما اگه حدس بزنید که اوکی توافق شد، اسرائیلیا ادامه میدن جنگشونو. شاید جنگ رو نباشه، شاید جنگ پشت صحنه باشه با اون وزارت اطلاعاتشون، موساد، بله. پشت صحنه. میدونیم که در جنگ 12 روزه و این جنگ سابق تو آخر فوریه موساد خیلی فعالیت کرده بود تو ایران و بله. به نظر من انقدر فعالیت کردن، انقدر عمیق ضربه زدن به جمهوری اسلامی، انقدر هزینه دادن، خرج دادن، با این حملات کنار نمیکشن تا موضوع رو تموم کنن. این نظر شخصی خود من هستش و همچنین هم اسرائیلیا میگن ما فراموش نمی کنیم که حماس چه حرکاتی انجام داد تو اکتبر 7. میدونیم که تمام پشتیبانیشون، پولشون، سلاحشون از جمهوری اسلامی اومده و ما تا نابود نکنیم این رژیمو ادامه میده. و حرفتون کاملا درسته. آقای نتانیاهو نابودی این جمهوری اسلامی رو خواسته و همچنین اونایی که مخالفش هستن توی مجلس اسرائیل، تو کنست، اونا هم گفتن. آقای لپید، آقای بنت، اونایی که تو حزبای چپ هستن و مخالفن با آقای نتانیاهو، اونا هم همین حرف رو زدن. گفتن نابودی جمهوری اسلامی بعد به وجود بیاد، اگر نه ما هیچ آرامشی نداریم، ما هیچ نفسی نمیتونیم بکشیم. و میبینید حالا که به اصطلاح آتش بس شده، میگم آتش بس اصلی نشده، هنوز حزب الله دارن حمله میکنن به شمال اسرائیل و اسرائیلی‌ها میدونن که حماس و حزب الله ادامه میده تا جمهوری اسلامی زنده هستش. این گروه های نیابتی حمله میکنن، بنابراین اینا میدونن که باید برن سر ما رو بکشن، سر ما رو بزنن، اگر نه این ادامه میده و به یه جایی رسیده که نمیتونن تحمل کنن اینا. من فکر میکنم نقطه مشترک تمام سیاستمداران اسرائیلی، خبر خوب برای مردم ایران اینه که حذف و سقوط جمهوری اسلامی هستش، فرق نداره چه گرایش‌های سیاسی داخلی دارن. و همون کاری که حماس کردش در 7 اکتبر 3 سال پیش با مردم اسرائیل، بخوایم جمعیت رو ما در نظر بگیریم، حالا جمعیت اسرائیل و جمعیت ایران تو همون ابعاد یکم بزرگترش رو بر سر مردم ایران آورده، در کوچه خیابان ها آورده، گسترده‌تر، خونین‌تر. اینا هیچ فرقی ندارن، حتی چه نیرویی باشه که بهش پول میدن چه نیروی خودشون باشه، ایدئولوژی یکی است و این ایدئولوژی باید حذف بشه از تو منطقه خاورمیانه تا بتونیم ما صلح ها حداقل داشته باشیم برای دهه‌ها. و منو تصحیح کنید اگه اشتباه میگم، بزرگترین دوست و متحد دولت اسرائیل اتفاقا مردم داخل ایران هستن و این کاملا تضاده با کشورهای عربی دیگه. تو کشورهای عربی دیگه ما میبینیم شاید حکومت‌ها، دولت‌ها میان یک سری قراردادها رو میبندن، یه سری حالا چه از نظر سیاسی چه از نظر اقتصادی، اما مردمان خودشون زیاد موافق نیستن و مشکل ایدئولوژی رو دارن با قوم یهود و اسرائیلی ها. اما تو ایران کامل بالعکس هستش و خیلی راحت تر هست که این برای اسرائیل بعد از یک رژیم چنج، بعد از یک تغییر رژیم، در سطح گسترده تر ادامه پیدا کنه. آقای کارمل ملامت عزیز، من ازتون ممنونم بابت حضورتون تو برنامه امشب. تحلیل‌های شما خیلی، من همیشه خوشحال میشم وقتی شما از دیدگاه مردم داخل به واسطه ارتباطاتی که دارید، دیدگاه داخل مردم اسرائیل رو برای ما بازگو میکنید و چه میگذره در خبرهای رسانه‌های اسرائیلی. متشکرم. کارمل ملامت عزیز، روزنامه‌نگار، وکیل بین المللی و فعال سیاسی، مهمان امشب ما بودن. مرسی. زنده باشید. بله، و قسمت آخر برنامه فکر میکنم من هر چقدر کمتر صحبت کنم قبل این ویدیو بهتر هستش. بریم با هم یه ویدیو رو نگاه کنیم و داستان
و روایت یک قهرمان دیگر رو بشنویم با هم دیگه. با ما باشید. آرزوام زیاده خدایا و آزاد بشیم. فرزند ایران، جان فدای وطن، صنم عزیز، صنم پوربابایی، 26 ساله، متولد خرداد ماه سال 1378 در شهر لاهیجان، دختری زیبا با متانت و با وقار، قلبی پر از عشق که زندگیش با موسیقی گره خورده بود. او معلم ویولون بود و نوای سازش در کوچه ها و خیابان های لاهیجان برای بسیاری آشنا که فرزندانشان را آموزش داده بود. در ارکستر گیلان همیشه صندلی مشخصی برای او وجود داشت، صندلی که امروز خالی مانده است، اما خاطره حضورش هنوز در میان هم نوازنده هایش زنده است. صنم تنها یک نوازنده نبود، او روحی هنرمند داشت که احساساتش را با آرشه و سیمهای ویولون بیان می کرد. هر قطعه‌ای که می نواخت گویی روایتی از عشق، امید و آرزویی برای فردایی بهتر بود. شاگردانش نه فقط نواختن ویولون بلکه عشق به هنر را از او می آموختند. او در 26 سالگی در 18 دی ماه 1404 مورد اصابت گلوله جنگی مزدوران جمهوری اسلامی قرار گرفت و از میان عزیزانش پر کشید و رفت. اما نام او در ذهن دوستان، همکاران، شاگردان و تمام عزیزانش و تمام مردم ایران باقی ماند. میگویند وقتی صنم مینواخت ویولون در دستانش جان میگرفت، انگار ساز و نوازنده یک روح بودند. امروز همکارانش میگویند ساز تو دلتنگ تو میشود، جای تو تا ابد روی صندلی ارکستر کنار ما خالی است. در شب آخر تولدش، در آخرین تولدش، آرزوی آزادی ایران و تمامی مردم سرزمینش را داشت. آرزوی سربلندی وطن را داشت. آرزویی که از نگاه اطرافیانش بخشی از هویت صنم عزیز و فداکار و مهربان بود. مادری که بر مزار دخترش سخن گفت، او را دختری دانست که جان خود را در راه آزادی وطن فدا کرد و خونش را هدیه خاک سرزمینش کرد. خونش بر زمین ریخت و جانی تازه بر خاک وطن داد. صنم شبیه یک سمفونی بود، سمفونی که از نوت‌های عشق، شجاعت و امید ساخته شده بود. هر حرکت آشش بر سیم‌های ویولون مانند زمزمه‌ای برای زندگی بود.
او می‌دانست موسیقی تنها صدا نیست. موسیقی زبان قلب انسان هاست. به همین دلیل هرگز سازش تنها یک ساز نبود، بلکه پلی بود میان دلها. امروز کلاس هایش چشم انتظار او هستند. شاگردانش هنوز نامش را با احترام بر زبان می آورند. دوستانش هنگام اجرای هر قطعه جای خالی او را احساس می کنند. گویی هنوز صدای ویولونش از دور شنیده می شود. صدایی که در میان مه لاهیجان می پیچد و از عشق به انسان و هنر و وطن سخن می گوید. صنم پور بابایی رفت، اما نوت‌های ناتمامش در قلب مردم باقی ماند. او برای بسیاری نه فقط یک نوازنده، بلکه نماد ایستادگی، احساس و آرزو بود. شاید جسم او در میان ما و عزیزانش نباشد، اما سمفونی آزادی که در قلبش می نواخت همچنان ادامه دارد. هر بار که ویولونی می نواخت و به صدا در می آمد، هر بار که شاگردی آرشه را بر سیم می کشد، هر بار که قطعی از امید نواخته می شود، یاد او زنده می شود. صنم کجایی؟ شاید در جایی فراتر از سکوت، جایی میان نوت‌های جاودانه موسیقی. اما آنچه مسلم است این است که نام تو در خاطره دوستداران هنر و در قلب کسانی که دوستت داشتن همچنان زنده خواهد ماند. تو رفتی، اما سمفونی حضورت هرگز خاموش نخواهد شد. روحت شاد، یادت جاوید در قلب و فکر همه مردم ایران. ای استاد ویولون، صندلی تو تا ابد خالی و جای تو بر روی آن معلوم است. روحت شاد صنم جان عزیز. بله، صنم پور بابایی، روح شاد، نامش جاویدان. عجب جمله گفتن خواهر فاخته. تا ابد صندلی ویولون تو خالی خواهد ماند. قطعا همینطوره. قربون چشاتون بشم. ازتون ممنونم که یک شب دیگه ما رو نگاه کردید. دعوتتون میکنم بعد از اتمام این برنامه تا چند ثانیه دیگه یک ویدیویی هست از خواهر فردی که در اسارت و در چنگال ظالم جمهوری اسلامی هستش، محمد نیکبخت، به همراه دو برادر خودش که به دو برادر خودش در واقع آقایان حکم اعدام دادن. اول یک حکمی داده بودن 1 تا 5 سال حبس بوده متفاوت، اما بعد تبدیل شده به حکم اعدام. ویدیو خواهر ایشون رو ببینید و فردا شب ساعت 8:30 شب به وقت ایران با ما همراه باشید در کلیسای 7 با موعظه شبان برادر محسن عزیز. فعلا بدرود. درود بر هموطنان عزیزم. من نیکی نیکبخت هستم، خواهر محمد نیکبخت، هادی نیکبخت، فضل الله نیکبخت، زندانیای سیاسی که الان در بند رژیم در زندان دستگرد اصفهان هستند. متاسفانه دیروز از طریق خانواده اطلاع پیدا کردم که هادی نیکبخت تماس گرفتن و در یک تماس کوتاه گفته بودن که حکم اعدام به هادی و فضل الله دادن و حکم اعدامشون تایید شده. میخواستم اطلاع بدم که ما قبلا پیگیری کردیم از طریق دادگاه گلپایگان و گفته بودن که قاضی پرونده گفته بودن حکم 1 سال الی 5 سال به اینها داده میشه، ولی متاسفانه امام جمعه گلپایگان محمد تقی کرامتی و اطلاعات سپاه دست گذاشته روی این پرونده و الان حکم اعدام به برادرای من داده به جرم اتهامات واهی به سال فی‌الارض. متاسفانه و ما الان نگران جان محمد نیکبخت هم هستیم. ایشون هم مدت 2 ماه هست که در زندان دستگرد اصفهان دستگیر هستن و بلا تکلیف. من از همه هموطنان عزیز از تمام سازمان‌های حقوق بشر استعداد دارم برای نجات جان برادرای من تلاش کنن، نه تنها برادرای من، تمام زندانیای سیاسی. سپاسگزارم.